منش امیر هستم. خیلی خرسندم که از جانب موساد، سرویس امنیت خارجی و وظایف ویژه اسرائیل درخواست شد که من این پیام رو به آگاهی شما برسانم. ببینید، شما بهتر از من آگاهی دارید که در هفته‌های اخیر در ایران چه گذشته، در اسرائیل و خاورمیانه چه گذشته و دلم به درد میاد، درست مثل اون دستار و اندوهی که شما دارید. درست من در اسرائیل زندگی میکنم ولی قلبم در ایرانه و میدونم که چه بهای سنگینی رو ملت ایران پرداخته و ملت اسرائیل. ما با ملت ایران جنگی نداریم. ما موساد هر گونه کمکی رو به شما مردم خوب ایران امکان داشته باشه انجام خواهیم داد. در خدمت شما هستیم. پیام‌های خودتون، خواسته‌های خودتون، آرزوهای خودتون رو میتونید در کامنت‌های این فیلمی که الان می‌بینید برای موساد بگذارید و مطمئن باشید که موساد به شما پاسخ میده.